نکات ساده و مؤثر برای مراقبت از چشمای کودک. بینایی نقش مهمی در عملکرد کودکان داره. برای اینکه خردسالان از نظر تحصیلی رشد کنن یا فعالیت‌های ورزشی رو به خوبی انجام بدن، باید چشمان سالم داشته باشن. اگر کودک شما سالم باشه، میتونه فاصله دور و نزدیک، مهارت‌های ردیابی و حرکت اشیا رو به خوبی تشخیص بده. همچنین به قدرت تمرکز و مهارت‌های تندخوانی اون کمک میکنه. تحقیقات در این مورد نشون میده که 80% یادگیری از طریق سیستم بینایی صورت میگیره. به همین دلیل مراقبت از چشم کودک اهمیت زیادی داره. برای محافظت از چشمان کودک خودتون با ما همراه باشید. در ضمن اگر از این ویدیو خوشتون اومد، لایک و سابسکرایب فراموش نشه. زنگوله رو هم فشار بدید. پیشگیری از آسیب‌های چشمی. آسیب‌های چشمی با بکارگیری روش‌های بسیار ساده قابل پیشگیری هستند. اطمینان حاصل کنید که کودک شما هر زمان که ورزش میکنه یا فعالیتی انجام میده که میتونه به چشمای اون آسیب برسونه، مثل آتش‌بازی یا پینتبال، از عینک ایمنی استفاده کنه. حتی در حین شنا، کلور موجود در استرک میتونه به چشما آسیب بزنه. بنابراین لازمه به کودک توصیه کنید که حتما از عینک مخصوص شنا استفاده کنه. استفاده از اسباب بازی‌های متناسب با سن کودک. اگر میخواید محیط امنی برای فرزندتون فراهم کنید، اسباب بازیایی بخرید که متناسب با سن اون باشه. عروسک‌های نرم، ماشین‌های بزرگ یا قطعاتی که صاف و صیقلی باشن مناسبن. وسایلی که میشه اونها رو پرت کرد، مثل دارت، تفنگ‌های ساچمه‌ای و تیر و کمون، اصلا مناسب نیستن و کودک خردسال نباید از اونها استفاده کنه. اشیایی مثل قیچی، خودکار، چاقو و ابزارهای نوک‌تیز رو از دسترس کودک خارج کنید. در هنگام استفاده از فشفشه، مواد شیمیایی، وسایل آتش‌بازی در مراسم مختلف احتیاط کنید و از مواد استاندارد استفاده کنید. دور نگه داشتن لوازم آرایشی از دسترس کودک. ممکنه برخی از خانواده‌ها به دلایل سنت دیرینه یا زیبایی از مواد آرایشی مثل سرمه یا مداد چشم برای کودک استفاده کنند. این مواد شیمیایی نه تنها خطرناکن، بلکه میتونه بینایی کودک رو تحت تاثیر قرار بده. مالیدن چشم‌ها. اگر کودک شما به مالیدن چشم‌ها عادت داره، به اون آموزش بدید که این کار رو انجام نده. به فرزندتون یادآوری کنید که مالش چشم‌ها موجب آلودگی، خارش، عفونت، قرمزی و آسیب به اونها میشه. به اون آموزش بدید که با دستای تمیز صورت چشماش رو بشوره یا از قطره‌های چشم استفاده کنه. با این کار خشکی و سوزش چشم کم کم برطرف میشه و این عادت نامناسب به مرور از بین میره. کاهش زمان استفاده از دستگاه‌های دیجیتالی. کودکان عاشق بازی ویدئویی، تماشای ویدئو با تلفن همراه و بازی‌های کامپیوتری هستند که باعث میشه ساعت‌های طولانی جلوی کامپیوتر بشینن یا برای مدت طولانی بازی ویدئویی انجام بدن. این عوامل میتونه باعث کاهش دید چشم و مشکلات بینایی در سنین بسیار پایین بشه. ایجاد فاصله مطلوب با تلویزیون. نزدیکی به تلویزیون و تماشای طولانی مدت اون بیش از 4 ساعت در روز میتونه باعث خستگی چشم و کاری دید بشه. توجه کنید که باید تماشا کردن تلویزیون رو برای کودک محدود کنید. اکثر کودکان جلوی تلویزیون میشینن و ساعت‌ها به تماشای برنامه مورد علاقه خودشون از طریق تلویزیون ادامه میدن. این عامل به چشم اونها فشار میاره که در نهایت منجر به مشکل بینایی میشه. بنابراین تماشای تلویزیون رو با نشستن بر روی کاناپه‌ای که در فاصله مناسبی از تلویزیون قرار داره در خانه به عنوان یک قانون در نظر بگیرید. از روشنایی مناسب اتاق اطمینان حاصل کنید تا تنها منبع نور تلویزیون نباشه که منجر به خستگی چشم بشه. استفاده از منابع غذایی مؤثر بر تقویت بینایی. حفظ رژیم غذایی سالم و متعادل برای حفاظت از بینایی کودک امری مهم و ضروریه و به کاهش خطر ابتلا به بیماری‌های چشم کمک میکنه. سبزیجات برگسبز و غذاهای غنی از آهن باعث تقویت بینایی میشن. سعی کنید مواد غذایی نظیر ماهی، تخم مرغ، بادوم، لبنیات، انبه، هویج، پرتقال و غیره رو جهت سلامت چشم کودک خودتون در رژیم غذایی اون بگنجونید. کاهش فشار بر چشم‌ها. کودکان در طول روز به دلیل انجام فعالیت‌های مختلف مثل نگاه کردن به تخت سیاه، خیره شدن به کتاب‌ها در مدرسه و به دنبال اون بازی‌های ویدئویی در عصر، فشار زیادی به چشمان خودشون وارد می‌کنن و استراحت کافی به اونا نمیدن. سعی کنید جهت کاهش فشار بر چشم‌ها اونها رو به فعالیت‌های عصرگاهی که نیازی به تمرکز چشم ندارن، مثل قدم زدن در پارک یا انجام بازی‌هایی که بیشتر به سایر فعالیت‌های بدنی وابسته است، یا به سادگی دراز کشیدن با چشمان بسته و گوش دادن به موسیقی و خواب کافی در شب عادت بدید. این موارد به استراحت چشم‌ها کمک و از بروز مشکلات جلوگیری می‌کنند. تشویق به استفاده از عینک آفتابی. قرار گرفتن در معرض اشعه ماورای بنفش موجب بروز اختلالات بینایی میشه. برای مراقبت از بینایی کودک اون رو تشویق به استفاده از عینک آفتابی بکنید. مراقبت از چشمان در هنگام مطالعه.
همیشه از مناسب بودن نور محیط برای مطالعه اطمینان حاصل کنید. مطالعه کردن در شرایط نوری کم میتونه باعث ضعیف شدن چشمای کودک بشه. برای تنظیم بهتر نور مطالعه از چراغ‌های مطالعه استفاده کنید. همچنین به کودک آموزش بدید که در میان مطالعه به چشمای خودش استراحت بده. استفاده از سنجش بینایی کودکان. آزمایشات مربوط به بینایی در حفاظت از بینایی چشم کودک بسیار مهمه. چرا که در این معاینات هر گونه اختلال در کارکرد چشمای کودک بررسی میشه و در سلامت چشم کودک تاثیر میذاره. شما نباید از کودک خودتون انتظار داشته باشید که مشکلات بینایی خودش رو به شما بگه، بلکه با مراجعه به پزشک و انجام معاینات معمول حداقل یک بار در سال به مشکلات بینایی کودک خودتون پی خواهید برد. در غیر این صورت ممکنه مشکلات بینایی فرزند شما تشخیص داده نشه و گذشت زمان موجب تشدید اونها بشه.